3-4 سال پیش خیلی اتفاقی برخوردم به یه تعمیرگاه موتورسیکلت که یه سری تیوبای مستعمل موتورسیکلت‌ها رو که تعمیر می‌کرد اونجا گذاشته بود جلو در و یه جوری به نظرم دور ریختنی اومد. از قبل‌ترش خب مثلا یه ماجرای شخصی من با این موتورسیکلت‌های دو زمانه داشتم، اینکه می‌دونستم آلاینده ترین نوع وسیله نقلیه هستن و اینکه یه در واقع فرهنگ آلاینده صوتی و نمیدونم زیستی هم باهاشون همراهه. دیدن اون تعمیرگاه موتورسیکلت یه چیزی رو برام به نظرم شاید روشن کرد و اون این بود که با پسماندی که از موتورسیکلت ها میمونه و دیگه کسی اصولا کاری هم باهاش نمیکنه شروع کنم یه کاری رو تجربه کردن. از خیلی وقت پیش خب داستان این که این آلودگی و زندگی زیست شهری مثل یه سرطان میمونه توی سرم بود. فکر کردم که با این تیوبای موتورسیکلت شروع کنم یه سری سلول ساختن که این سلولا قابلیت تکثیر داشته باشن، همونجوری که میگن سلولای سرطانی روی تن یه موجود زنده یا روی سلول زنده شروع میکنه رشد کردن و تکثیر شدن. منم فکر کردم یه سلولایی درست کنم که امکان تکثیر داشته باشن. با اون تیوبای موتورسیکلت یه سری در واقع سلولایی رو ساختم که تو هر کدومشون یه آینه محدب هست و یه جوری فکر میکنم اون آینه واسه این اومد همینجوری توی کار که دلم میخواست دنیای بیرون رو یه جوری وصل کنم به توی این سلولا و به این کاره. فکرم این بود که یه جوری درباره این حرف بزنم که آلودگی مثل یه سرطانی داره رو تن شهر و رو تن آدمیزادی که در شهر زیست میکنه رشد میکنه، تکثیر میشه و هم خیلی با این قضیه کنار اومدن، یعنی دارن زندگی میکنن، خدمات میگیرن و لذتشون میبرن از زندگی. نمایشگاه‌های اینجوری به نظرم بیشتر یه فرصتیه برای هنرمندا که از طریق اون یه کیفیت زیسته‌ای رو که درگیرش هستن بازگو کنن، بیان کنن، مصالحشون، تجربیاتشون، نمیدونم سازوکار زیستیشون رو از اون طریق و مخاطب حالا شاید چند هزار نفر میان در حد اکثر و یه همچین نمایشگاهی رو بازدید میکنن. فکر می‌کنم با توجه به در واقع حالا اون چیزی که دیدم تو چند روزی که اینجا بودم، خب جذابیت‌های بصری خیلی جذابه برای مخاطبا، مثلا بیان با این آینه‌هایی که توی کار من هست ازش عکس بگیرن یا اون اعوجاجه و نوره براشون جالبه، تو کارهای بقیه رنگا براشون جالبه، حرکت، نمیدونم یه جوری فکر می‌کنم حداقل برداشت من اینها کسی نمیاد اینجا که دوچار یه تعمق عمیق بشه و بره بیرون و هم دیگه یه آدم دیگه‌ای بشه در مواجهش با جهان طبیعی و مسئله زباله، ولی شاید یه تلنگره، شاید یه وقتی این تلنگره بر حسب یک سری اتفاقات و حسب یک سری تصادفات دیگه منجر به یک سری تغییر عادت‌ها یا تغییر الگوهای مصرف بشه.